شروع برنامه رو می‌خوام اینطوری بذاریم که از 96 شروع کردین یوزو بله. و 1404 پخش شد، 8 سال. چه اتفاقی افتاد انقدر طول کشید؟ حالا اون مریضی هم که اومد، اپیدمی هم که اومد، کرونا. آره کرونا که اومد، پاندمی، اون یه مدت زیادی تعطیل کرد کارو. تو این اتفاقات چند ماه پیش بله. جنگی که رخ داد هم یکم کند شد ولی متوقف نشد مثل پاندمی. ولی از لحظه‌ای که شروع شد پروژه تا لحظه‌ای که به چراغ سبز رو گرفت تا رسید به اینکه پروژه ران بشه، این مقدار سال بیشتر حالا حوزه مشکلات کوچیکی تو حوزه تامین مالی و اینا داشت، ولی خب قرارداد بسته بودن و ما داشتیم فیلمنامه رو می‌نوشتیم و اگه بخوایم تولید مداوم رو در نظر بگیریم از 2.5 سال پیش تا همین 2 ماه پیش که مهر ماه بود و بله. کار اکران شد، ما خیلی منسجم تولید رو 96 یعنی شما شروع کردیم به نوشتن داستان بله و بله.